پیامبر صلی الله علیه و سلم علم را داد به علمدار در فتح خیبر. غیر از علی چه کسی میتواند باشد رضی الله عنه؟ سوال کرد علی کجاست؟ گفت علی چشمش درد میگیره. نیامده. گفت بگید بیاد. آمد فوتی کرد تو چشمش، بعد گفت این پرچم و دست تو میدهم، علم اسلام. گفت فردا علم را به علمداری میدهم که هم اون خدا را دوست دارد هم الله اونو دوست دارد. صحابه تا صبح خواب نرفتن که این چه کسی است که علم میخواد فردا تحویل بگیره، هم این خدا رو دوست داره هم خدا اونو دوست داره. علی یعنی این، علی نزد اهل سنت یعنی این جایگاه واقعیشه. رضی الله عنهم و رضوا عنه. عمرم یعنی همین، عثمانم یعنی همین، ابوبکرم یعنی همین، عایشه ام المؤمنین یعنی همین، حسن و حسین یعنی همین، فاطمه یعنی همین، امهات المؤمنین یعنی همین، اهل بدر یعنی همین، اهل بیعت الرضوان یعنی همین. رضی الله عنهم و رضوا عنه ذلك لمن خشی ربه لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. خدا راضی شده از اون 1400 نفری که زیر درخت در بیعت الرضوان دست بیعت تا مرگ برای دفاع از اسلام به تو دادن و در رأسشون ابوبکر و عمر و عثمان و علی بود. صبح همه رفتن که این شخص چه کسیست که انتخاب میشه. همه کنجکاو بودن که علم دست خودشون داده بشه. یک دفعه صدا زد علی کجاست؟ گفتن چشم درد داره. گفت صداش بزنی بیاد، با چشم دردش بیاد. نگاهی به چشمش انداخت و فوتی در چشمش کرد، چشم دشتی برطرف شد و علم رو به اون داد. اما گفت علی تو را میفرستم به خیبر، شمشیر نشون مردم ندید. اونجا قبایل یهود بودن، بزرگان یهود بودن، و شمشیر نشون کسی ندید، تو علم دارید. ای علی لأن یهدی الله علی یدیک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. اگه یک نفر در این خیبر توسط تو هدایت بشه دین و یمین اسلام و تو عامل خیر باشی، سبب خیر باشی براش، از شتر سرخ بزرگترین سرمایه در اون زمان برای تو بهتره. علی میدونست که اگر هدایت بشه یعنی چی و شتر سرخ یعنی چی. علی کسی بود که دنیا را ستلاقه کرده بود و همیشه به دنیا نگاه پشت سرش میکرد که دنیا با یه زرق و برقش دنبالشه. چند بار باش صحبت کرد، گفت حرف حالی نیست بگه، برو دنبال من نگیر. اون میگفت من عاشقتم. علم میگفت یا دنیا غری غیری فانی طلقتک ثلاثه. ای دنیا برو غیر از من بفریب، خدا تو را دارالغرور معرفی کرده و متاع الغرور معرفی کرده. برو کسی غیر از من بفریب، من تو رو 3 طلاقه کردم. وقتی گفت 3 طلاقه دیگه دنیا ازش ناامید شد. 3 طلاقه دیگه بازگشت نداره.